بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند بخشنده و مهربان. سلام و درود تقدیم به شما بیننده های عزیز و محترم، عزیزان و خوبان فارسی زبان در هر کجایی که هستید، در هر گوشه ای از این جهان پهناور که هستید و برنامه خودتان، برنامه زنده روشن را از تلویزیون جهانی هادی نگاه میکنید. انشاءالله همیشه صحتمند و سلامت باشیم. بسیار بسیار خوشحال و مفتخر هستیم که یک روز دیگر در خدمت شما عزیزان و بزرگواران هستیم. برنامه خودتان، برنامه روشنا، هفت روز هفته در خدمت شما عزیزان است و امیدوارم که از برنامه های روزهای چهارشنبه استقبال بکنید. از این برنامه هم همینطور روزهای چهارشنبه در خدمت کارشناس محترم خانم شریفه علیزاده روانشناس تربیتی هستیم. مباحث بسیار عالی را خانم علیزاده برای ما و شما بیان میکنند. انشالله که این برنامه هم همچون برنامه دیگه برای شما مفید باشه و ما را همراهی بکنید. سلام علیکم خانم علیزاده، بسیار خوش آمدید. سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام احترام خدمت شما خانم بیانی جان و بینندگان خوب این برنامه. هر جا که هستین انشالله جور صحتمند باشین و روزگار بر شما خوش و خرم باشه. یک روز دیگه در خدمت شما هستیم. تشکر از شما خانم علیزاده بزرگوار. اما بیننده های خوب ما شماره تماس مثبت 964-780-255-43 زیرنویس میشه، فراموش نکنید. میتونید که همیشه از طریق واتساپ و تلگرام با این شماره با ما در ارتباط باشید. اگر کدام سوال، انتقاد و یا پیشنهاد در مورد موضوعات مختلفی که در برنامه مطرح میشه دارید و یا اگر موضوعی است که ذهن شما را درگیر کرده و میخواهید که از کارشناسان محترم پرسان بکنید، حتما برای از ما روان بکنید. ما بسیار خوشحال میشیم، نظرات شما عزیزان را دریافت میکنیم. برنامه به صورت لایو از طریق اینترنت هم پخش میشه، از طریق سایت تلویزیون جهانی هادی میتونید برنامه را به صورت زنده ببینید و همچنان برنامه گذشته را از طریق سایت تلویزیون جهانی و همچنان از طریق یوتیوب و آپارات میتونید که ببینید، ان شاءالله استفاده بکنید و همونجا هم میتونید که نظر خودتان را بگذارید. اما دوستان عزیز محترم، امروز همچون روزهای چهارشنبه دیگه هم طور گفتم کارشناسم خانم علیزاده هستن، مباحث بسیار ارزشمند در مورد تربیت اولاد رو برای ما و شما بیان میکنن. اما مباحثی که در روزهای چهارشنبه اخیر خانم علیزاده برای ما و شما بیان میکردن مبحث اختلالات رفتاری کودکان بود، یک مبحثی که نسبتاً میتونه مسئله ساز باشه برای خانواده ها، گاهی اوقات مسائل بسیار جدی ایجاد میکنه و گاهی اوقات هم ممکنه خیلی جدی نباشه، ولی بالاخره ذهن پدرها و مادرها رو درگیر میکنه. بهتره که نسبت به اون مسئله آگاهی و آمادگی بیشتری داشته باشن برای که بتونن با اولاد خودشان به صورت درست رفتار بکنن تا انشالله مسائلشان حل شه. خانم علیزاده بزرگوار، امروز در مورد چه مبحثی میخواید از اختلالات رفتاری کودکان صحبت کنید؟ تشکر. بله، همونطور که میدونه دوستای عزیز، مباحث کلی ما در این موضوع برنامه اختلال رفتاری هست و در هر برنامه ما یک اختلال رفتاری را گپ زدیم و عوامل ایجاد از اون، زمینه های از اون، آسیب های از اون و علت ها و روش های درمان را بیان کردیم در هر برنامه. خب امروز قصد داریم در مورد یک اختلال گپ بزنیم به نام تیک عصبی. حالا میخوایم بگیم تیک چی هست؟ شاید خیلی از بینندگان ما نامش نشنیده یا اگر شنیدن برایشون مبهم هست. تیک یعنی انجام دادن یک حرکت یا رفتار یا تولید صدا ولی غیر ارادی و مکرر و تکراری. یعنی یک کودک یک حرکتی انجام میده که دست خودش نیست، مثلا شانه خود بالا میندازه، مثلا مدام پلک میزنه، مثلا ناخن خود میجوه. خب پس انجام دادن مکرر و غیر ارادی یه حرکتی یا یک رفتاری، مثلا یک چیزی واجه تکرار میکنه و یا تولید یک صدایی ما بین گپ زدن خود، میگه بهش تیک، تیک عصبی. پس حالا اینجا بینندگان از این فهمیدن که منظور ما از تیک چیست و میخواییم که امروز در مورد همین مبحث گپ بزنیم، صحبت کنیم و این مسئله رو باز کنیم که چی هست، چگونه به وجود میاد و چگونه درمان میشه. من البته فکر میکنم که نسبتاً شایع هم باشه. بله، بسیار شایع است. مگر به ذهنم حداقل دو سه نفر میرسه از اطفالی که در دور و برم است که ممکنه چنین مسئله رو در گذشته داشتن، باز به مرور زمان هم رفت میشه. شاید خود ما شما هم در کودکی تجربه کرده باشیم، الان یاد ما رفته باشه. بله، مبحث تیک بسیار گسترده است و بسیار هم رایج هست. اختلال تیک در بین
کودکان و حتی بزرگسالان، یعنی گاهی وقتا تیکایی هست که در کودکی درمان نمیشه یا میمانه در بعضی و در بزرگسالی هم حتی میکشه، ولی اوج سنی که معمولا کودکان تیک نشان میدن معمولا بین 7 تا 11 سال بسیار زیاده خون برای اینجان که بیشتر کودکان در این سن معمولا دچار این مشکل و عارضه میشه و باعث نگران بسیار از خانواده ها میشه، بسیار از پدر و مادر ها دچار میمانه که همی اولاد ما چی شده، چی مشکلی کدام پیش آمده، چه این رقم شده، کدام بیماری است و چه چه جوری. خانم زاده تیک رو شما فهمیدید غیر ارادی است، بله، اما خب بیشتر والدین احساس میکنن که یک مسئله ارادی است. برای همون مثلا طفل خودم مثلا دوام سرزنش میکنه، لگ میکنه، بله، تو چرا این کارو میکنی؟ خب که خود است که او تیک ممکنه بسیار آسیبزا هم باشه، مثلا این از لحاظ فرهنگی در فرهنگ ما ناپسند میشه، مثلا بله، این گوشه چشم خود حرکت میده، بله. خب بقیه ممکنه پرسان کنن که تو چه پدر و مادری داشتی که تو تو چنین طفلی رو تربیت کردن که این حرکت بله، انجام بله، میده. دقیقا. برای هم پدرها و مادرها بسیار حساس هستن، متاسفانه نگاهی که ما داریم یا پدر و مادرها دارن به یک نگاهی نیست که به چشم یک اختلال ببینیم که قابل برطرف شدن است. فکر میکنیم که می کودک من عمدن این کار میکنه، میخوای که آزار بده مرا یا دیگران آزار بده، و ما با سرزنش کردن خود، دعوا کردن و گاهی حتی بالت و کوب کردن یک کودک باعث میشیم که نه تنها این مشکل حل شوه، نه تنها این اختلال برطرف شوه، بلکه ماندگارتر میشه و چی بسا که بیشتر هم باشه. خانم علیزاده نمیشه گفت که مثلا این اولش که هست کاملا ارادی است و طفل شروع به این کار میکنه، بعد از یک مدتی این در جانش میمونه، در رویش میمونه و ادامه میده؟ نه، نمیشه گفت کاملا ارادی است یا بگیم کاملا یادگیری هست، تقلید هست. نه، گاهی وقتا بعضی حرکات تقلید هست ولی ماندگار نیست. چیزی که تقلید میشه باز ماندگار نیست. منظور ما از تیک ها تیک هایی هست که ماندگار هست. ببینین ما یک رقم تیک داریم گذرا. گذرا یعنی که یک کودک یا یکی را میبینه یا همبازیش سعی میکنه که همین حرکت از او تقلید کنه یا همین صدا را از او تقلید کنه. خب این معمولا تا زیر 6 ماه هست، یعنی از 4 هفته معمولا بیشتره، از 6 ماه کمتره. و این تیک ها میگیم تیک های گذرا. خب اینو زیاد اهمیت نداره، بهتره که خانواده‌ام اهمیت ندن و نگران نباشن، صبور باشن و این رقم تیک ها خود به خود برطرف هم میشه. حتی خانم علیزاده نگوین که مثلا بچه‌م نکن که هوشیار شود، مخصوصا هم گفتن و دو هشدار دادن و دو توجه کردن بیش از حد بیشتر میشه تیک میکنه. چرا؟ به این خاطر که کودک استراب میگیره که الان مادر من در من نگاه میکنه، الان در من اخطار میده، الان در من ناسزا میگه و الان هست که من مؤاخذه شم بابت این تیک یا این حرکتی که داره. اگر با محبت کاملا همراه باشه، چه محبت باشه چه نباشه، در کل توجه نشه. توجه حالا ما باز در شیوه های درمانش ان شاء الله خانم بیجان که رسیدیم مفصل صحبت میکنیم که روش های درمانش از طریق خانواده چی رقم است. خب به طور کلی از تیکی رو بگیم که در بین کودکان معمولا رایج است و پسرها معمولا 3 برابر دخترها دچار تیک ها هستن، حالا چی صوتی، چه حرکتی و چه رفتاری. خب یک تیک داریم گفتیم گذرا است، از 4 هفته بیشتر، از 6 ماه کمتره. به این میگیم تیک گذرا، گفتیم اهمیت دادن نشه و این خود به خود برطرف میشه بر اثر زمان. خب یک تیک دیگه داریم مزمن. تیک های مزمن خان با اینجان بیشتر از 6 ماه، بیشتر از 12 ماه طول میکشه و این ممکنه که حتی تا بزرگسالی هم ادامه پیدا کنه. در تیک های مزمن حرکت ماهیچه یا همون انقباض و انبساط ماهیچه یا همون پرشی که ما داریم در صورت یا در از بقیه عضلات بیشتره نسبت به تیک های گذرا. شدتش بیشتر است. همیشه ادامه داره یا یک زمان های خاصی خود بیشتر نمایان میشه؟ هیچ ریتم خاصی نداره که ما بگیم همین زمان کم میشه، همین زمان برطرف میشه، اما استراب و استرس اون تشدید میکنه. یعنی وقتی کودک در یک محیط قرار بگیره و یا در یک جمعی قرار بگیره که دو استراب وارد شوه، دو استرس وارد شوه، خب تیکش هم زیاد میشه. یکی کاملا طبیعی است و چون منشأ عصبی دارد. به این خاطر هم در استراب ها و استرس ها و فشار های روحی و روانی تیک ها را بیشتر میکنه. خب پس بنابر این گفتیم
تیک های گذرا و مزمن است. خب انواع تیک چه رقم است؟ خب یک رقم تیک ما داریم که معمولا به صورت صوتی است. مثل چی؟ مثل که صدا تولید میکنه موقع گپ زدن، مثلا سرفه کردن. یا کودک که گپ میزنه ما بین گپ خود سرفه میکنه، یا گلوی خود صاف میکنه، یا بینی خود بالا میکشه، خب این صدای تولید میکنه. و یا اینکه یک واژه ای را تکرار میکنه، مثلا الان که من گفتم مثلا همین ما بین کلمات خود چندین بار تکرار میکنه. مثلا اگر در به اندازه یک خط که گپ میزنه 10 تا مثلا بین اونها هست. مثلا من مکتب رفتم، مثلا معلم در من تکلیف گفت، مثلا من جواب دادم، مثلا دوست خود دیدم. ببینید وقتی میخواهد یک جمله یک کوتاه را بگه، اول و آخر و وسط ما بین از بسیار این واژه را تکرار میکنه. حالا هر کس یک واژه تکرار میکنه. خب این میشه تیک هایی که حالت صوتی داره. خب تیک های حرکتی چی رقم هست؟ تیک های حرکتی معمولا با انقباض و انبساط ماهیچه هست. مثل که چشم میپره، چشم پریشه، چشم داره پلک میزنه. بسیار موقع صحبت کردن و وقتی که استرس میگیره باز بیشتر میشه پلک زدن. چشمای خود بسیار باز بسته میکنه، یا گردن خود کج میکنه، بچم سر خود میچرخانه، یا شانه خود بالا میندازه. صحبت میکنه یا میای مکتب پیش استاد خود که صد میشه تا درس خود جواب بده، سرش شانه خود بالا میندازه، هم گپ میزنه هم جواب میدم شانه خود بالا میندازه و میمونه که شاید یک حرکت یک ماهیچه از خانم. بله. الزدم دست ممکن خودش مثلا نیست. یک حرکت کامل انجام بده، مثلا دست خود بالا کنه ما بین موهای خود، مثلا موی خود نخشون کنه، مثلا این هم امکان داره. بله دقیقا. بله خیلی از ما واقعا این تیک ها رو داریم، شاید خودمون خبر نداریم. بله. و اگر یک مقدار تمرکز کنیم قطعا در خود پیدا میکنیم. بله اینم هست. و حتی تیک هایی هست که توامه، یعنی هم صوتی رو داره هم حرکتی رو داره. مثل میمونه که ما بین گپ خب مثلا هم زیاد میگه، باز همزمان که مثلا هم زیاد میگه یا کدام ریتم دیگه ای را که تکرار میکنه، به قول شما دست خودم ما بین موی خودم میکنه، یا همزمان شانه خودم بالا میکنه. یعنی در حین این که واژه مثلا را ما بین گپ خود زیاد تکرار میکنه، شانه خودم بالا میکنه. نسبتاً یا... پس خانم عزیز با این توضیحات و توصیفاتی که شما کردین نسبتاً مسئله شایعی هم بسیار شایع هست. اگر اجازه بدن خانم عزیز در میون برنامه ببینیم باز مفصل‌تر در همین مورد صحبت خواهیم کرد. ان شاءالله بینندگان عزیز و محترم یک میون برنامه رو ببینیم و برگردیم. اللهم صل على محمد المصطفى خب بینندگان عزیز و محترم، همچنان شما بیننده برنامه خودتان برنامه زنده ای روشن از تلویزیون جهانی هادی هستید. شماره تماس مثبت 964-780-255-13 در اختیار شماست. همین الان هم میتونید که با ما در ارتباط شوید از طریق واتساپ و تلگرام. نظرات خودتان، انتقادات و یا پیشنهادات خودتان و اگر کدام سوال از کارشناس محترم امروز برنامه دارید، خانم الزده روانشناس تربیتی، اگر کدام سوال دارید حتما با ما در ارتباط شوید. ما بسیار خوشحال میشیم نظرات شما عزیزان رو دریافت میکنیم. همچنان به گفتگوی خودمان ادامه میدیم با خانم الزده با موضوع اختلالات رفتاری کودکان و اختلال تیک در اطفال. خانم علیزاده در خدمت شما هستم. خواهش میکنم. خب از انواع تیک گپ زدیم و گفتیم بعضی تیک ها صوتیه، بعضی تیک ها حرکتیه و بعضی تیک ها هر دو رو با هم داره. صوتی و حرکتی رو با هم داره. به این تیک هایی که هر دو مورد با هم دارن به اصطلاحش میگن توره، که معمولا مزمن تر هست. یعنی چی میگن؟ توره در اصطلاحش یه هست که این هر دو تیک با هم دارن، یه هم حرکتی و هم صوتی رو داره. گفتیم که همزمان که یک واژه‌ای رو تکرار میکنه یک حرکتی رو هم انجام میده. خب این رقم تیک ها برطرف کردنش سخت تره، چون در یک زمین
دو تا تیکو در از با هم داره و معمولا یک مقدار مزمن تر هست، طولانی تر هست، برطرف کردنش یک مقدار زمان بیشتری میده. خب این رقم نباشه، حالا ممکنه بسیاری از زمین مادرای ما نگران شونه و اولاد خود زیر نظر بگیره کلی گوشتگاره که نکنه کدام تیک داره ای بچه مگی دختر من، یه توجه داشته باشه. بعضی از حرکات که بچه ها انجام میده جنبه تقلیدی داره، هم بازی داره که ممکنه ای تیگه او داشته باشه و کودک ما که با او بازی میکنه به نظرش این حرکت جالب باشه و او را تقلید کنه، اما حرکت در او تیگه است در او کودک، ولی کودک ما که تیگه کلا نداشته سعی میکنه از او تقلید کنه. خب این تقلید ها معمولا 4 هفته 3 هفته بیشتر طول نمیکشه. به این حرکاتی که تکراری که کمتر از 4 هفته باشه ما اصطلاح تیک را نمیتونیم به کار ببریم. اینها تیک نیستن، اینها در از یک رفتارهای تکراری هستن و تقلیدی که کودک خوشش آمده و سعی میکنه از دوست خود تقلید کنه. پس بنابراین این نباشه که ما اطفال خود زیر نظر بگیریم و فکر کنیم کلگی از اینا تیک داره. رفتارهایی که کمتر از 4 هفته باشه عنوان تیک را نداره. این ما تیک های تقلیدی پس کاملا ارادی هستن، خود تکنیکار انجام میده به ارادی. در نظر بگیرین معمولا تیک ها در زمان استرس زیاد میشه. کودک خود در نظر بگیرین که زمانی که امتحان داره، زمانی که کدام تکلیف مدرسه خود انجام نداده، زمانی که شما در یک جمع هست و باید صحبت کنه، زمانی که از کسی که میترسه مثلا پدر یا پدر کلان خانواده است که از ترس تنبیه شدن تیکاش بیشتر میشه. یعنی استرس دقیقا رابطه مستقیم داره با افزایش تیک های عصبی در کودکان. خانم علیزاده پس با این حساب میشه گفت که مثلا معلم مکتب احتمالی که بتونه تشخیص بده که یک طفل تیک عصبی داره احتمالش بسیار بیشتر است، چون اطفال معمولا در مکتب هستن که در موقعیت استرس زا قرار میگیرن. بله. در خانه همه راحت هستن، آرام هستن، ولی خود در مکتب معلم از او پرسان میکنه. بله. در جلوی یک جمع سوالی میپرسه، احتمالی که تیک را از خودش بروز بده بیشتر میشه. بله، وقتی میای ما بین کلاس میگم این مطلب شما روخوانی کن و یک جمع ساکت نشسته گوش کنه، شاید همون لحظه تیک خود هم بیشتر شده و انجام باشه. میتونه که معلم ها بسیار حساس باشن نسبت به این مسئله و اگر چنین رفتار رو دیدن آگاهی داشته باشن، بدانن که این طفل اگر این رفتار از خودش نشان میده، اگر شانه خود تکان میده، اگر که بینی خود بالا میکشه، اگر که کدام حرکتی داره، این کاملا غیر ارادی است. بله، کاملا غیر ارادی هست، دست خودش نیست و خدایی نکرده مؤاخذه نشه در این زمینه یا اینکه بقیه کودکای دیگه رو رشخن نکنه که باعث ناراحتی از باشه و چه بسا که مشکلات دیگه ای هم دو زیاد میکنه. خب بسیار چیز عادی جلوه کنه، میتونه معلم توضیح بده در این زمینه که بچه‌ها کلگی ما هر کدوم ما یک ممکن است تیک داشته باشیم یا خبر داریم یا نداریم، یک چیز کاملا عادی هست و نباید باعث ریشخندی و خنده دیگران باشه. خب از تیک ها که گپ زدیم خانم بیانی جان، حالا ممکن همی سوال پیش بیاد بسیاری از بینندگان ما که علتش چی میتونه باشه؟ بله. چه عوامل و زمینه هایی باعث ایجاد تیک ها میشه؟ خب مسلما جنبه ارثی رو نمیتونیم نادیده بگیریم. در کل دی مباحث روانی، روحی روانی، ژنتیک بالاخره خواه ناخواه دخیل هست و میتونه به عنوان یک فاکتور و یا یک عامل اول و مطرحی بررسی شه. خب در این زمینه اختلال تیک هم خب کسانی که معمولا پدر یا مادرشون داره تیک هایی هستن، خیلی وقتا اولادا هم معمولا تیک ها رو خود اولادم داره، کودکانش هم یاد میگیره و یا به طور ژنتیک داره و این تیک با خود همراه داره. و یکی ممکنه تقلیدی از پدر و مادر، چون چشم خود خب میبینه کودک تاپ چشم باز میکنه همین حرکت میبینه، شاید هم همون رو تقلید کنه و کم کم جزی از خصلت هایش باشه که نتونه اون رو کنترل کنه. بله، در رفتارش میشه. پس بنابراین ژنتیک هم دخیل هست و بعد از او استرس هایی که در کودک وارد میشه، تنش های خانوادگی، تنش هایی که ممکنه در مدرسه تجربه کنه، تنش هایی که ممکنه در بین دوستای خود تجربه کنه، کلگی از اینا هم تاثیرگذار هست. خب خانواده ای که پیش اولاد خود جنگ میکنه، نزاع میکنه، سر و صدا میکنه، لت و کوب میکنه، قطعا دخیل است در ایجاد تیک. و اگر شما همون لحظه کودک خود ببینین در یک چشم نگاه کنین، او حرکتش بسیار شدید میشه. یعنی وقتی که پیش کودک خود شما یک کدام مشکل و نزاعی داشته باشین خانوادگی، وقتی کودک میبینه خود به خود همون حرکت غیر ارادیش بسیار شدید میشه. پس بنابراین تنش های خانوادگی و نزاع ها، درگیری ها بسیار در ایجاد و
اینکه افزایش بده اوتی کار تاثیرگذار هست. یعنی خانم علیزاده، امی مسئله ای که تنش های خانوادگی مؤثر است بر اطفال یک مسئله مهم است که ما هر کارشناسی که داشتیم برای مسئله تاکید کرده، میطلبه که ما به عنوان پدرها و مادرها متوجه باشیم که اگر که خدای نکرده بین ما و همسرمان مشکلی وجود داره، اون مشکل رو بین دو نفر نگه داریم، دیگه به بقیه اعضای خانواده نکشانیم که خدای نکرده اطفال ما ناخواسته گرفتار مسائل مختلف روحی نشوند و گاهی اوقات حتی ممکنه جسم رو درگیر بکنه، کمایی که تیک هم رقم تنش های خانوادگی که خان با اینجان در ایجاد آسیب های اجتماعی، در ایجاد آسیب های روحی روانی، در ایجاد آسیب های اخلاقی و رفتاری حرف اول میزنم. بله، کاش که ما رو جدی بگیریم و سعی کنیم که اولا انشاءالله خانواده تنش نداشته باشه، و اگر هم در خانواده تنش هست، مشکل هست، نزاع هست، با مشاوره، با مصالحه، با گفتگو، با یک بیان منطقی بین خود حل کنه. و متاسفانه در جامعه سنتی ما کمتر میان از زبان گفتگو کمک بگیرن. بله، همیشه زبان زور است، غالب است، همه فکر میکنن همین بهترین روش است، در حالی که نیست. و باید بدونن که با این زبان، با خشونت، بله، با صدا بلند کردن، با لت و کوب کردن، اول به خود، به خانواده خود، به اولادای خود چه آسیب هایی را وارد میکنه که گاهی وقتها جبران پذیر نیست. برخی از خانواده ها را، خانم علیزاده ببخشید من وقت شما را میگیرم، میبینیم که حتی تا مرحله طلاق هم پیش میرن، پدر مادر از هم طلاق میگیرن، ولی چون انقدر خوب رفتار میکنن اولاداشون هیچ تنش احساس نمیکنن. بله. خیلی منطقی با این مسئله کنار میاد، گرچه که مسئله بسیار ناخوشایند است، ولی میشه یک رقم کرد که آسیب هایش کمتر شد. خب یک نکته بسیار مهمه که متاسفانه در فرهنگ ما هنوز جا نیفتاده اینه که وقتی که پدر مادر با هم نزاع دارن، پیش اشتکای خود، پیش کودکان خود از یکدیگر بدگویی میکنن. خب اگر من با همسر خود مشکل دارم، او پدر خوبی برای کودکای من است، چرا من باید از این پدری که الگو هست برای بچه های من، چرا از او بدگویی کنم؟ من مشکل دارم، کنار میرم بالاخره، ولی باید اون نگاه مثبت و اون نگاه قهرمانگونه ای که نسبت به پدر خود عنوان الگو داره باید بمانه. چرا؟ چون آسیب نبینه. و اگر من مادر مشکل دارم، خب همسر من میخواد جدا بشه، نباید این الگوی من رو خراب کنه جلوی دختر من، جلوی بچه های من. باید اون الگوی مهربانی و عطوفت و صمیمیتی که از یک مادر انتظار داره باید در ذهن کودک باشه، برای که سالم بمانه، برای که سلامت روحی و روانی را داشته باشه. حتی اگر جدا بشه، نه بخاطر اون نفر مقابل از خودم، بخاطر طفل و بخاطر خانواده این، برای که سالم بمونه. متاسفانه فرهنگ ما این رقم از بسیار بدگویی میکنه و هر وقتی که دور از همان باشم میگه پدرت مشکل دار بود، پدرت این رقم بود، پدرت این رقم، باز همان گونه پدر بود، مادرت نه فهمه که چه آسیبی به ذهن و فکر و روح و جسم و جان طفل خودش وارد میکنه با همین حرفایی که دشان خودش بسیار ساده هم. از ول در خدمت شما هستم. تشکر. خب حالا بیایم دمی درمان ازی بپردازیم که آیا تیک ها درمان دارن یا نه. خانم اگر ژنتیک باشه، خانم ببینید ژنتیک زمینه را همیشه ایجاد میکنه. این رقم نیست که مثل میمونه که شما یک خاکی مساعد رو داشته باشین که این مساعد هست که شما بعض رو بکارین و قطعا بروز میده، ولی اگر شما نکارین که بروز نمیده. حالا ارث و یا ژنتیک زمینه را ایجاد میکنه. این خانواده و رفتارهای خانواده هست که میتونه که او را بروز بده، اون حال میتونه نده. پس بنابراین ممکنه کسی در خانواده به طور ژنتیک زمینه‌شو داشته باشه، اما عوامل خانوادگی مساعد باشه، خب قطعا این مشکل بروزم نمیکنه. ولی اگر عوامل خانواده نامساعد باشه، این مشکل بماند که صدها مشکل همدیگر بروز میکنه که زمینه‌شو داره. خب حالا ممکنه کسی، حالا هر علتی، بله، چه زمینه خانوادگی، چه استراب‌ها و تنش‌های خانوادگی باعث ایجاد تیک شده در کودک، خب چی کنه؟ آیا راه درمان داره؟ بله. ببینید تیک‌های گذرا، همون تیک هایی که گفتیم که ما بین 4 هفته تا 6 ماه هست، اینها معمولاً برطرف شدنیه. یعنی که ما هم که زمان بدیم، صبور باشیم، توجه نکنیم به او رفتار کودک، این خود خود برطرف میشه. بله، برطرف میشه و جای نگرانی نیست. مثلا چگونه؟ وقتی که کودک ما همزمان که همون تیک داره از خود نشان میده، تمام افراد خانواده روی او نگاه نکنه،
خب یک وقت داره فیلم نگاه میکنه، پیش تلویزیون نشسته، همزمان همون تیک داره انجام میده، حالا چی صوتی گفتیم چه حرکتی، خب تمام افراد خانواده نگاه میکنه به این کودک، این متوجه میشه که مرکز توجه است، متوجه میشه که تمام نگاه ها طرف از یه، خود به خود استراب میگیره، چون میخوای کنترل کنه الان اون تیکه، او بدتر میشه. پس مهمترین مسئله است که خانم توجه نکنه. باشه مهمترین مسئله ای که بی توجه باشه. بله خانم زاده، یک میان برنامه رو ببینیم، باز راهکارهای بعدی خواهش میکنم. تشکر بینندگان عزیز و محترم، شماره تماس مثبت 964-780-255-413 عزیزان همیشه در اختیار شماست، همین الان هم میتونید که با ما در ارتباط شوید و اگر کدام سوال از کارشناس محترم برام خانم علیزاده دارید، به ویژه در مورد موضوعی که امروز مطرح شد، تیک عصبی در اطفال، حتما با ما در ارتباط شوید، سعی میشه که انشالله با سوالات شما عزیزان پاسخ داده شود. بعد از یک میان برنامه برمیگردیم. اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد محترم. همچنان برنامه خودتان، برنامه زنده ای روشن را از تلویزیون جهانی هادی نگاه میکنید. سلام ویژه تقدیم به بینندگان عزیزی که نو به جمع ما پیوستن. برنامه امروز با موضوع تیک عصبی در اطفال است. در خدمت کارشناس محترم خانم شریفه علیزاده، روانشناس تربیتی هستیم. خانم علیزاده، شما در مورد روش های درمان تیک عصبی در کودکان صحبت میکنید که اگر اختلال است که ممکنه که اطفال به ویژه پسرها را، بچه ها را گیر خودش بکنه، شما به عنوان اولین راه حل و اولین درمان خانم علیزاده فرمودید که مهمترین درمان است که توجهی به تیک طفل نشود که حرکت را انجام بده. دقیقا. ما یک گوش خود به غم بندازیم، انگار نه انگار که چنین اتفاقی افتاده. اما خانم علیزاده، شما فرمودید که اوقات بسیار از این تیک ها ممکنه تقلیدی باشن، یعنی اون طفل او یک تیک عصبی نیست، تقلید میکنه از یک نفر دیگه. خب ما نباید که به عنوان پدر یا مادر هوشیار باشم، بچه‌م هوشدار بدم که بچه‌م نکوی کاره که او باز طفل خدا هوشیار کنون در این زمینه جلسه. که این تقلید رو انجام نده، چون من نگرانی از این دارم که تقلید به جانش بشینه. بله، اگر کمتر از 4 هفته باشه هیچ نگران نباشین که اصلا تیک نیست. پس حرکت های تکراری که کمتر از 4 هفته باشه عنوان تیک را نداره و اهمیت هم نداره، ولی اگر بیشتر از 4 هفته تا 6 ماه رو طول کشید، ببینین شما اگر اهمیت بدین به موضوع و بگین این کارو نکن و موقعی که کار انجام میده یا او حرکت انجام میده شما به او نگاه کنین، چشم قره برین به اصطلاحی، این باعث میشه که استرس بگیره و همون لحظه با خود میاد که چگونه خود کنترل کنیم که این رفتار انجام ندیم، چون غیر ارادی هست براش سخته، دچار استراب میشه. سعی کنید در مواقعی که کودک خود به قول معروف دستگیر میکنید در حالتی که تیک داره، حواس او رو پرت کنید. فقط بچه‌ام به نقاشی کن، ببین یه حرکت با دست داره، مثلا فرض کنین که دستشو داخل دهنش میکنه یا دستشو داخل بینیش میکنه یا بسیار با موهاش بازی میکنه، میبینین که این یه حالت تیک رو پیدا کرده، همزمان با اون شروع کنین، همه قلم بدین بچه‌ام بیا نقاشی کن، بچه‌ام بیا بازی کنین، که او دستی که با اون تیک انجام میده سرگرم بشه. پس سعی کنین، تنها نکته‌ای که میتونم بگم که یک، توجه نکنین به اون تیکش، زوم نکنین روی او عملش، و نکته دوم این که حواس رو پرت کنید. حواس رو چه رقم پرت کنید؟ به یک بازی، به یک خوراکی، به یک بالاخره نقاشی، یک رقمی که کاری که کودک دوست داره، علاقه داره، ده او حواس رو پرت کنید تا ذهن از خارج شود از عملی که انجام میده. خب در تیک های گذرا گفتیم اونقدر اهمیت نداره، خود زمان و خود همین رفتارهایی که
خدمت شما عرض کردم و رفتار والدین، مخصوصا اینکه کودک خود در زمینه اوتک سرزنش نکنه، باز بچه می کار کردی، از این کارت خوشم نمیه، چرا دست بینی خود میکنی یا چرا دست گوش خود میکنی، این رقم کار زشته و خوشم نمیه، مرا ناراحت کردی، سرزنش نکنه. و گاهی وقتا حتی مادرایی هست که بسیار حساس گوش اولاد خودم میکشه که تو چرا این کار کردی، آبروی من رو بردی. پس ما یک رقم رفتار کنیم که انگار اصلا چنین چیزی وجود نداره. بله، اصلا چیزی وجود نداره. اهمیت ندین، سعی کنین که نادیده بگیرین، سعی کنین، چون اگر این رفتارها را انجام بدین کودک کم کم خود به خود ترک میکنه، ولی اگر توجه کنین، اهمیت بدین، بزرگ میکنید اون مشکله. و چون بزرگ میشه کودک میگه که چی مشکل بزرگیه که من دارم. خانم اینجا در روش تربیتی معمولا ما به فکر ما نیست که خب باید یک چیزی رو بگویم، یک کار رو انجام بدیم برای که طفل خودمون رو تربیت بکنیم. متوجه نیستیم که اوقات با همون یک کاری رو نکردن، یک چیزی رو نگفتن خودش مهمترین عامل تربیت است. در روانشناسی گاهی وقتا که شما وقتی میخواین یک کسی رو کاری از رو تقویت پیدا کنه، معمولا پاداش میدین، یک چیزی که دوست داره با او ارائه میکنین. گاهی وقتا وقتی میخواین یک عملی رو در یک فردی از بین ببرین، یک عمل ناشایست رو داره، شما نادیده میگیرین، یعنی تنبیه میکنین، یعنی با نادیده گرفتن خود اون باعث میشین که اون حرکت دیگه تکرار نشه. خب تیک هم یک حرکت هست دیگه، ما سعی میکنیم که با نادیده گرفتن خود اون رو نادیده بگیریم که دیگه تکرار نشه. ولی اگر توجه کنیم یا بگیم در اصل رو تشویق کردیم، این عمل زشتی کار زشتیه، این باعث خجالتی ما است، خب این باعث میشه که اون تشویق پیدا کنه، این ناخودآگاه طفل رو وادار میکنه که دوباره کار انجام بده. پس بنابراین در تیک های گذرایی روش درمان داره که بیشتر برمیگرده به والدین که چگونه رفتار کنه. و اما تیک های مزمن که معمولا حتی گاهی وقتا تا بزرگسالی هم ادامه پیدا میکنه و بیشتر از 12 ماه هم طول میکشه، اینجا باز دو رقم درمان داره. در تیک های مزمن یک رقم میشه که به واسطه دارو درمان میشه، معمولا داروهایی که طیف سایکوتیک داره، یعنی طیف داروهای آرام بخش، داروهایی که ضد افسردگی و اضطراب هست، اینها رو معمولا بره پیش دکتر، اینا رو تجویز میکنه و از اونها استفاده میکنه برای اینکه کنترل کنه او اضطراب های فرده که باعث ایجاد او تیک ها میشه. مثلا فردی در یک جمع که باید صحبت کنه، بله، سخنرانی داره، خب یک تیکی هم داره و مطمئنه که سبب مثلا بره ما بین جمع سخنرانی کنه یا ما بین سنف خود بخوای درس جواب بده، مطمئنا این تیکش زیاد میشه، چون استراب داره دیگه قطعا در اون لحظه. و مصرف داروها باعث میشه که یک مقدار کنترل داشته باشه روی اون بیماری خود یا اون مشکل اختلال تیک خود و این باعث میشه که کمی راحت. پس بنابراین یکی از روش های درمان در تیک های مزمن که بیشتر از 12 ماه یک سال طول میکشه، دارو درمانی هست، گفتم که استفاده از داروهایی که طیف آرام بخش هست معمولا. خانم علیزاده، شدت و ضعف مد نظر است؟ مثلا بگیم که یک تیک بسیار شدید باشه نیاز به دارو داره و تیکی بله، که نسبتا بله دیگه اینا گفتیم تیک های مزمن و شدید که انقباض یا انبساط ماهیچه ده و شدت بیشتری داره، خیلی به چشم میایه. گاهی وقتا تیک ها ریزه، دقت نکنید اگر کم باشه، اما همون شیوه ای که اهمیت ندیم، بله بله، همون خانواده درمان خودش درست میکنه. ولی تیک های شدید را خدمتتون عرض کردم. خب یک از روش‌هاش که بعد از دارو درمانی میتونه که رفتار درمانی باشه که معمولا با روان پزشک رو انجام میده و توصیه میکنه یک روان درمانگر، که با استفاده از تکنیک های رفتار درمانی یا ریلکسیشن. ریلکسیشن هم یک تکنیک هست که در درمان و کاهش اضطراب ها و افسردگی ها هم بسیار تاثیرگذار است، یعنی فرد تمرکز میکنه و او حالت هایی که مخصوص به تکنیک ریلکسیشن هست که نفس عمیق میکشه یا چشم خود میبنده و ذهن خود تمرکز میکنه روی یک مطالب خاصی یا محیط ها و یا صحنه های خاصی، باعث میشه که تمرکز پیدا کنه و بر اضطراب های خود غلبه پیدا کنه و این هم مؤثر هست در درمان تیک هایی که داره. خب یه یک روش روان درمانی هست در اصل که توصیه میشه، مخصوصا اخیرا در قرن اخیر، سالهای اخیر بسیار رواج داره و بسیار مطرح هست و بسیار شایع هست. چرا که زندگی های ماشینی، عصر تکنولوژی خود به خود اضطراب های زندگی را زیاد کرده و بسیاری از مردم ها در مخصوصا که اونهایی که زندگی های ماشینی دارن و مخصوصا کشورهای غربی که دچار مشکلات بیشتر هستند و برای که بر اضطراب های خود غلبه پیدا کنن، برای اینکه بر تیک های عصبی خود غلبه پیدا کنن، این روش ها رو هم به کار میبره که تمرکز کنه، چون خود تمرکز کردن
خب روح آرام میکنه، فشار خون پایین میره، نفس عمیق میکشی، ماهیچه ها شل میشه و خود به خود شما یک احساس ریلکس و راحتی و آرامشی را دارین که تاثیرگذار است بر استراحت. خودم یک تیک داشته باشم یا طفلم یک تیک عصبی داشته باشه، برایش بگم که مثلا یا خودم در یک گوشه فقط بنشینم و سکوت کنم و فکر کنم. فکر می خب بوس تکنیک های مخصوص به خود داره، میتونه سرچ کنه، میتونه بریم با کسی مشورت کنه که فقط سکوت مطلق نیست، بلکه حرکات داره، تکنیک هایی داره که اونها رو با شما انجام بدین که به این روش میتونین یک مالجه داشته باشین. هم بر چون ببینید منشأ بسیاری از این تیک ها استرابه. بله. خب و این تکنیک ها باعث میشه که شما بر استراب خود کنترل کنید. همینقدر که آرام میگیرم تاثیرگذار است. تاثیرگذار است. بله. مثلا در جمع که هستی قبل از شما تکنیک ها یاد میده که نفس عمیق بکشی، چشم خود ببند و این رقم بر استراب خود تسلط پیدا میکنی. وقتی بر استراب خود تسلط پیدا کنی قطعا تیک شما هم کم میشه. ولی وقتی که هیجانات درونی زیاد بشه، تنش های درونی زیاد بشه و فشار روحی و روانی بر شما وارد بشه، خود به خود تیک های شما زیاد میشه دیگه. درست. چون استراب و استرس ارتباط مستقیم با تیک ها داره. هرچه استراب و استرس بالاتر باشه، تیک ها هم افزایش حرکتی و یا صوتی بالاتری را داره. پس به صورت کلی خانم علیزاده، توصیه که شما به پدرها و مادرها اگر که طفلشان این مسئله دارن میکنید چی میتونه باشه در حد 40 ثانیه؟ توصیه که میتونیم داشته باشیم خانم بیان جان اینه که اولا که سعی کنن که این تیک ها رو نادیده بگیرن، از همون کودکی او رو بزرگ نمایی نکنن و نباشه ای که باز پیش کدام بیادرش یا مامایش نقل کنه که این بچه از معیب شده، این رقم مشکل داره. نه. هر روز چشم خود میپرانه یا دست خود یا ناخن خود میجبه. به هر حال سعی کنین که او را بزرگ نمایی نکنین، پیش کسی بزرگ نکنین، چون به عنوان یک عیب میبینه. باز ببینید در جامعه ما متاسفانه ایتیکا مثل یک عیب میمانه در کودک خود. فکر میکنیم که کودک ما دچار یک عیب شده، دچار یک مشکل بزرگ. بله، یک عیب بسیار بزرگ ذهن کاملا درگیر میکنه. بله. فکر میکنم که چی دقیقاً که خانواده در غصه میمونه که یعنی عیب کودک ما گرفته، حالی شاید ایتا کلانی هم رقم باشه، در حالی که اگه توجه نکنند و گفتیم که حواس او را پرت کنند در کارهای دیگه، انشاءالله برطرف میشه. و نکته مهم اینه که پیش همچین کودکانی که معمولا حساس ترند، بله، کودکانی که دارای تیک هستند معمولا روحیه حساس تری دارند، سعی کنند که نزاها و درگیری های خانوادگی چه لفظی و چه عاطفی را پیش اولاد خود نداشته باشند. یعنی اینا صحنه های خشونت و صحنه هایی که بار عاطفی منفی دارن رو تجربه نکنن، کمتر ببینن. و یا حتی بازی هایی که بچه ها میکنن با تبلت یا موبایل، بازی های خشن، بازی هایی که حرکات بسیار خشنی داره و استرس کودک اون لحظه اضافه میکنه، زیاد میکنه، این بازی ها را نداشته باشه، چرا که تاثیر گذار است. ممکنه باعث شب ادراری باشه، ممکنه باعث نخون جویدن باشه، ممکنه باعث افزایش تیک ها باشه. در این زمینه توجه داشته باشه. بله، بسیار تشکر از شما خانم علیزاده، بسیار استفاده کردیم. بینندگان عزیز و محترم، از شما هم تشکر میکنم که تا این لحظه بیننده برنامه خودتون بودید. انشالله که برای شما هم مفید بوده باشه. عزیزان و محترمان، همطور که ما و شما میدونیم در سالهای اخیر به دلایل مختلف متاسفانه قشر عظیمی از دانش آموزان از تحصیل باز ماندن در کشور ما. متاسفانه در مکاتب برای دخترها بسته شد و بر همین اساس تلویزیون جهانی هادی تصمیم گرفت تا یک برنامه تدوین بکنه تا آموزش صحیح، معیاری و مناسبی را برای اطفال و دختر خانم هایی که از تحصیل بازمانده را فراهم بکنه. برنامه مکتب هادی از روز شنبه انشالله تقدیم شما عزیزان میشه. جزئیات زمان پخش این برنامه انشالله در تلویزیون جهانی هادی اعلام میشه. امیدوارم که شما دوست عزیز من که از تحصیل باز موندید یا دوست دارید که طفلتان درس بخونه و میخواهید که در یک فضای مؤمنانه، مذهبی، مناسب و معیاری درس بخونه، برنامه ها را ببینید، دنبال بکنید و انشاءالله استفاده هم بکنید. با همراهی کارشناس محترم از حضور همه شما عزیزان مرخص میشویم. در پناه خداوند مهربان باشید. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.